سلام علیکم. امروز نه رسیپی از ماست پیزا که امروز شما پیزا جور کدور یاد میگیریم. پیزا سه لایه داره که اول لایه از اونشه خمیر پیزا، بعد از اون پیزا سس که من ازیمو کچاپ میندازی، سوم لایه‌شی امو مواد ما یک سر پیزا میندازی. اول خمیر پیزا جور منی که بلده زو نیم پلا آبی نیم گرم دکاره، یک قاشق چای خوری بوره، نمک نیم قاشق چای خوری، خمیر مایه نیم قاشق چای خوری. اینا رو که بله آب نیم گرم انداختی باز خوب گرد مونی. یک نیم پیلا آردی ترمیدر میگری، من یک ظرف میندازی، بله زو ما آورک پیشتر جور کده دیره میندازی، باز خوب گرد مونی. امور قم کمیشه آرد خمیر مونین، ایرم امور قم خمیر کن. بعد از 2 دقیقه خمیر که بله زی 2 قاشق نانخوری روغن میندازی، باز ایرم قص خوب خمیر مونی که تمام از مواد قنجقه دیگه خوب گرد شونه. باز خمیر خومنی یک ظرف میلی سرش بندی و یک طرف میلی. بعد از اون مواد پیزا جور منی. گوشت چیر کڑایی جور منی که برای از اون نیم کیلو گوشت مرغ دکاره بدون استخوان. اول گوشت را پختنی باز استخوانایش جدانی. 2 دانه درمیانه تماتر یا باینجان رو میگری قیلانی. 2 دانه پیاز را میگری قیلانی. سیر و ادرک رنده شده 1 قاشق نانخوری. کڑایی مساله 2 قاشق نانخوری. نمک اگر لازم شد و روغن 5 قاشق نانخوری. من یک ظرف روغن را میندازی میلی که سرخ شونه. باز روغن که سرخ شد بلش پیاز را میندازی. پیاز را قدر روغن ما قدر سرخ منی که رنگ پیاز چوبی شونه. باز بلیزی گوشت را اضافه نی. گوشت را امو قدر سرخ منی که دو طرف گوشت زرد شونه. بعد از او بلش تماتر را اضافه نی و 2 دقیقه میلی که سرخ شونه. باز بلش سیر و ادرک رنده شده رو میندازی. باز اون تماتر مو قدر سرخ منی که تماترش آشنه. تماتر که سرخ شد بلش کڑایی مساله میندازی. مساله زیاد سرخ ننی چرا که مساله در مخوره. مساله که خوب گرد کردی بلش یک نیم پیلا آب شویی. باز گرد منی. باز ده خسرش بند مونی و میلی که داتیش کم قدنیزی ها به تسلی پختش نه. بعد از 20 دقیقه اینجا آب ده خشک شده. گوشت که یخ شد بازیر بکنن ریزه ریزه کن و برای پیزا آماده بیلی. خمیر ما هم رسیده. اول آون را میلی که گرم شنه باز خمیر پیزا را آماده نی. آون را بله 220 درجه میلی. فانکشنش هم بله اپرین لوور میلی یعنی پایینه و بالنه حصه آون داغ میلی. تایمرش هم بله 20 یا 25 دقیقه سیت منی. منی امزی 20 یا 25 دقیقه میلی که آون گرم باید. تا وقت را ما دیگه چیزایش جور منی. چیزایی که برای پرکیدونی پیزا دکاره اونا هستن کچاپ، چدر و موزارلا چیز که از هر کدامش یک پاکت میگه. گوشت کڑایی نیم کیلو، مرچ دلمه 1 دانه کلان که اون میگری باریک قیلانی. تماتر یا باینجان رومی 1 دانه کلان، پیاز 1 دانه، زیتون اینجا ما 2 رقم گرفتم شما میتونین 1 رقمش بگیرین. قارچ، مشروم یا سمارق کارسش 1 چیزه. مکن یا مسکه 4 قاشق نانخوری. مساله برای پیزا 2 قاشق نانخوری. مساله پیزا را از 5 چیز جور کردم. از نیم قاشق چایخوری کمک زیادتر گرم مساله پاودر گرفتم. از نیم قاشق چایخوری کمک زیادتر زیره، مرچ سیاه، تخم گشنیز و برگ خشک شده اورگانو. اورگانو قابل حذف هست. 5 زیره چپ کردم و آرد کردم. برای بیرون کردن خمیر از ظرف اول دستایق چرک منی که واسوتر بورشنه. باز امو ظرف را که منش پیزا جور منی میگری چرک منی ورن. باز بلش آرد خشک سرچینی. باز بلش خمیر را میلی. بله خمیرم آرد خشک سرچینی. باز زیر زغاله یا موزوله جورنی. چند دقیقه میلی که بیرسه. باز امو رقم که آمیانه زوله رس منین.
ایرم امور رقم دلشم کیر گل جور مونین یا چار گوشت. خمیر پیزا را نه زیاد دبل مونین نه زیاد نازک برابر میلی. بس اول بلیزی کچپ را اضافه مونین. کچپ را امور رقم در روی خمیر مملی که تمام جایزی برسه. باز موزریلا و چدر چیز را اردوش گرد که بلیزی میندازی. باز بلیش گوشت، شیملا مرچ، تماتر، پیاز، زیتون، مشروم یا سمارق و باز پنیر موزریلا و چدر، باز کچپ و بعد از اون مکن. در آخر بلیش مساله پیزار میندازی. امور رقم که خوب تمام جایش برسه. آونم یال گرم شده. پیزار منی آون بلده 20 تا 30 دقیقه میلی که پخته شده. پیزا آماده. اگر از این ویدیو خوش اومده یا لایک کن، چینلم را سابسکرایب کن و نشانی زنگوله را بزنید تا که هر ویدیوی نو اومد شما خبر شنید.